سلام دوستان، خوش اومدیم به 8مین قسمت از پادکست فارسی با من و ابی. سلام دوستان، بازم من هستم در خدمتتونم. امیدوارم که بتونم مفید باشم. حتما همینطوره. یکی از عضوای ثابت شدی دیگه تو پادکست. من که پادکست رو بدون ابی دیگه نمیتونم تصور کنم. من خودم هم بدون خودم نمیتونم تصور کنم. خب، موضوع پادکست امروز در مورد تعارف هستش. تعارف یکی از معروف ترین بخش‌های فرهنگی ایران هستش و من فکر نمی کنم کسی در مورد زبان فارسی و ایران کمی اطلاعات داشته باشه و ندونه تعارف چیه. درسته؟ موافقم با داره. برای همین فکر میکنم یه پادکست جداگانه در مورد این موضوع داشته باشیم خالی از لطف نیست. من قبلا یه ویدیوی کوتاه به صورت خنده‌دار درست کردم در قالب یه داستان خیلی کوتاه 1 دقیقه‌ای. تعارف رو نشون دادم. لینکش رو اینجا میذارم، میتونید برید ببینید اگر ندیده باشین. یه شورت ویدیو هستش. اولین چیزی که باید بهش بپردازیم اینه که تعارف یعنی چی؟ به چه چیزی میگیم تعارف یا تعارف کردن؟ به طور کلی اگر شما حرفی میزنید که مطابق با خواسته درونیتون نیست، یعنی دوست ندارید اون چیز رو عنوان کنید، نمیخواید اون اتفاق بیفته ولی بیانش میکنید به امید اینکه اون طرف قبول نکنه، رد کنه و فقط برای اینکه احترامتون رو به شخص مقابل نشون بدین و مؤدب باشید تعارف میکنید، یعنی اون حرف رو زدین. درست میگم ابی؟ موافقی؟ آره، باهات کاملا موافقم. و اینکه تعارف توی فرهنگ ما یه چیز جدا نشدنیه، یه جور احترام گذاشتن به دیگران محسوب میشه و باید هم تعارف بکنیم. اگه یادت باشه یه آهنگم گذاشتم توی کانال تلگرام که یه قسمتی از آهنگ حتی خواننده میگه تعارف توی خونمونه. واقعا اینطوریه و توی فرهنگ ما این کاملا جا افتاده و یه جورایی جزئی از فرهنگمونه. خب حالا بریم در مورد نظرات شخصیمون صحبت کنیم در مورد تعارف. اینکه به نظرت اصلا تعارف خوبه، بده؟ تو اول بگو ابی نظرتو. نه خواهش میکنم، بگو اول نظرتو میشنوم بعد من میگم. خب به نظر من اینجا الان تعارف کردم ها. قبل از اینکه بخوایم نظر شخصیمون رو بگیم یه ضرب‌المثلی هم اومد توی ذهنم که دقیقاً برای تعارف استفاده میشه و ما میگیم که تعارف اومد نیومد داره. یعنی اینکه تو وقتی تعارف میکنی، برفرض مثلا اینجا ابی میگه تو اول بگو، ممکنه من قبول کنم، ممکنه قبول هم نکنم و دیگه بستگی داره به این که طرف مقابلت قبول کنه یا نه. برای همین خیلی حواستون باشه وقتی تعارف میکنید بدونید که اومد نیومد داره. پس اگر اصلا دلتون نمیخواد که پیشنهادتون رو قبول کنن، اصلا تعارف نکنید، چون اومد نیومد داره. دقیقاً، یعنی احتمال داره طرف بپذیره پیشنهاد شما رو و شما واقعاً توش بمونید و بعداً هیچ راهی نداشته باشید. دقیقاً این ضرب‌المثلی که گفتی اومد نیومد داره بیشتر زمانی به کار برده میشه که طرف یه تعارفی میکنه و طرف مقابلش اونو میپذیره. آره. و طرفی که داره پیشنهاد میده اونجا میمونه که چی کار بکنه و میاد این ضرب‌المثل رو استفاده میکنه، میگه تعارف اومد نیومد داره. یعنی حالا من یه چیزی گفتم، تو نباید میپذیرفتی. حالا نظر شخصی من در مورد تعارف اینه که میتونه خیلی اذیت کننده باشه. شاید برای ماها که با این فرهنگ بزرگ شدیم و به قول تو خونمونه کاملا قابل تشخیص باشه و بتونیم بفهمیم چه شرایطی تعارفه، چه شرایطی تعارف نیست. مثلا وقتی از دوستم خودکارش رو قرض گرفتم و بعد بهش میخوام پس بدم، اگر بگه نه قابلی نداره، 100% میدونم تعارفه و فقط داره از روی مهربونی و ادب این رو به من میگه و میدونم که به اون خودکارش نیاز داره و هیچ وقت اون رو قبول نمیکنم. میدونم آدم اذیت میشه توی مهمونی‌ها، توی روابطش با دوستاش، مخصوصا اگر طرف مقابلت خیلی تعارفی باشه.
حالا تعارفی که میگیم یعنی چی؟ یعنی یه کسی که همش در حال تعارف کردنه، چه توی حساب کردن پول غذا، چه توی تقسیم غذاش با دیگران، چه هنگام پول قرض دادن، پول پس دادن، تو تمام جنبه‌های زندگی شخصیش داره تعارف میکنه. به این شخص میگیم تعارفی. میدونم اذیت کننده میتونه باشه ارتباط با شخص تعارفی، هم برای اون شخص هم برای دوستان و اطرافیانش. این جنبهش رو اصلا دوست ندارم، چون انگار آدم تکلیفش مشخص نیست، نمیدونه که الان واقعا داره بهش میگه مثلا شب پیش من بمون، یا اینکه نه داره فقط تعارف میکنه. نظر تو چیه ابی؟ موضوع خیلی جنجالی رو شروع کردی و به نظر من تعارف از عدم صداقت میاد، یعنی صادق نبودن، رو راست نبودن و خب این به نظر من خیلی چیز خوبی نیست. همونطور که گفتیم این توی فرهنگ ما جا افتاده و تو به یه موضوعی اشاره کردی که خب جالب بود. باز هم من دیدگاهم از یه زاویه دیگه خیلی متفاوته به این که تو گفتی که ما چون توی فرهنگمون هست و با این فرهنگ بزرگ شدیم خیلی راحت تعارف‌ها رو تشخیص میدیم. 90% موقع واقعیتش اینه که ما خودمونم نمیتونیم واقعا تشخیص بدیم. به کرات، یعنی به تعداد زیادی، دفعات زیادی این اتفاق افتاده که مثلا طرف داره تعارف میکنه بمون پیشمون دیگه، بعد اون میگه نه، بعد میگه من تعارف نمیکنم یعنی این جمله‌ای که میگه من تعارف نمیکنم یعنی من 100% دارم تعارف میکنم، نمونی برو. این تو همه چی صادقه، یعنی کسی که داره اینو میگه بدونید 99.99% داره تعارف میکنه، یعنی دقیقاً خلاف آن چیزی که ادعا میکنه و به زبون میاره دوست داره عمل بشه. دلیل من اینه که من اگه بخوام یه چیزی رو به یکی بدم یا یه خواسته یاد داشته باشم، نوع بیانم و نوع گفتنم توی زبان فارسی خیلی راحت تره. اصطلاحاً از اون انرژی متوجه میشه طرف، از اون اولش متوجه میشه که مثلا این داره تعارف میکنه یا داره واقعی میگه. در نهایت من به شخصه اصلا حس خوبی به تعارف ندارم، تعارف رو چیز خوبی نمیدونم، ولی توی فرهنگ ما هست. و اینکه واقعا شما بدونید هرگاه با یه ایرانی مواجه شدید، اگه داره بهتون یه پیشنهادی میده، حالا مثلا من حساب میکنم یا اینو به حساب من بریم رستوران مثلا، اینا رو شما بدونید که کاملا تعارفه و شما به عنوان اینکه بخواید در مقابل این تعارف چه عکس‌العملی نشون بدید، یه دوراهی سخت قرار میگیرید. یکی این که به این فرهنگ عمل بکنید، همونجوری که اصل گفت یه جور احترام بذارید به شخص مقابل، یا اینکه خود واقعیتون باشید. این دوراهیه که شما درش قرار خواهید گرفت. ما هم هستیم توش، نه تنها شما. ما هم هستیم، ولی ما به دلیل فرهنگمون و اینکه اصطلاحاً میدونه طرف که ما میدونیم که اون تعارف کرده پس باید اینطوری جوابشو میدادیم، محکوم به این گونه جواب دادنیم، ولی شما نیستید. و من پیشنهادم به شما اینه که اصلا تعارف نکنید و تو مقوله تعارف وارد نشید، خودتون باشید با همون فرهنگی که بودید و هستید. بازم میگم چون من تعارف کردن رو یک چیز منفی میدونم. این نظر من و پیشنهاد من بود. مرسی از نظر و پیشنهادت ابی. من نمیدونم شما حالا از کشورهای مختلف هستید دارید فارسی یاد میگیرید، خیلی دوست دارم که توی کامنت ها برامون بنویسید که اصلا شما این فرهنگ رو دارید تعارف کردن یا نه، چون برام خیلی جالب بود. چند وقت پیش من یک ویدیوی کوتاه طنز میدیدم از شخصی که در مورد تفاوت فرهنگ ایرلند و آلمان داشت توضیح میداد و من دقیقاً همین مورد تعارف کردن رو توی ایرلند هم دیدم
که دوستش کیک بهش تعارف میکرد و اون دوست ایرلندی علیرغم اینکه دوست داشت اون کیک رو برداره و تعارف میکرد، میگفت نه نمیخوام مرسی نه، و اون یکی هم هی تعارف میکرد بردار، حالا یه تیکه بردار، و بعد در نهایت بعد از اصرار و انکار زیاد دوستش کیک رو میگیره. و من این شباهت برام خیلی جالب بود. تا اون ثانیه نمیدونستم یه کشور تو اروپا میتونه وجود داشته باشه که تعارف بکنن. برای همین دوست دارم بدونم که در شهر شما، کشور شما این موضوع به چه شکله. به نظر منم خیلی جالبه که حالا دوستانی که دارن اینو میشنون اندازه تعارف یا اصلا وجود داره یا نداره یا چه جاهایی تعارف میکنن توی فرهنگشون، اینو بگن. خیلی فکر میکنم چیز خیلی خوب و جالبی باشه، حداقل برای منم جالبه. خب دوستان، اینم از پادکست امروزمون در مورد تعارف. اگر شما هم خاطره‌ای دارین که حالا با شخص ایرانی برخورد کردین یا توی ایران براتون اتفاق افتاده، حتما برامون بنویسین که تعارف کردین و خواستید این فرهنگ رو اجرا کنید، تعارف کردید و بعد موندید توش یا جای تعارف کردن قبول کردی و بعدها فهمیدی که نباید اون تعارف رو قبول میکردی. برامون بنویسید حتما اگر از این تجربیات داشتید. مرسی ابی که اومدی و این پادکست رو هم با هم دیگه ضبطش کردیم. خواهش میکنم. مرسی از تو که دعوت کردی و منو و خواستی که در کنار تو و دوستان باشم. خواهش میکنم. برای یاد گرفتن زبان فارسی حتما کانال Learn Persian with Asal رو سابسکرایب کنین و اگر ویدیوها و محتواهای کانال رو دوست دارین حتما با لایک کردن و کامنت گذاشتن ما رو حمایت کنین. اسم من عسله. مرسی که همراه من بودین. دوستتون دارم. خدافظ.